بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. طبیعی است که در پرزنتیشن ما متن می نویسیم و شکل دادن و تغییر دادن متن خیلی مهم است داخل پاورپوینت که یادش داشته باشیم. اما چون پاورپوینت بعد از ورد اکسل است، پس بیشترین گزینه را شما بلد شاید باشین، اما باز هم ما با تمامی گزینه به طور مختصر میپردازیم و کار میکنیم ان شاء الله. در ویدیو آموزشی کار میکنیم بخش فونت و پاراگراف و از فونت شروع میکنیم. فونت یعنی شکل خط و شکل خطی که من اینجا دارم کلیبری لایت هیدینگ هست در اینجا و در ساب تایتل ما کلیبری بادی هست و ممکن است که من این تکست خود انتخاب کنم و هر شکلی که دوست دارم میره تغییر بدم. مثلا میشه که ایریال بلک سلکت کنم. قرار باشه که یک جزئی از متن تغییر بدم، پس مثل که در دیگه برنامه کار کرده باشین یک جزئی از متن سلکت کنین و سپس دیزاین بدین. چیزی که قابل توجه این است که اگر شما در چوکات کلیک کردین متوجه میشین که مکمل موضوع سلکت میشه و در جمعی تغییر میخوره. خب اگر سوال طور ازی باید باشه که فرض مثال ما تکست های متفاوتی در هر جای استفاده کنیم، آیا ممکن است که کلش بک سیستم جور کنم؟ خصوصا وقتی که ما شما از طریق نیو سلاید رفتیم و سلاید فرام اوتلاین و متن خود آوردیم، میبینید که فونت استایلی که از خود داشت آمد به هر یکی بهش تایم نیو رومنز آمد و چیزی ایریال بلک، یعنی انواع و اقسام تکست استایل اینجا اضافه شده که دیزاین پرزنتیشن ما را با مشکل مواجه میکنه. پس در کل ما کنترل ای را استفاده میکنم اینجا و رایت کلیک ماوس میکنم و در اینجا از ریست سلاید استفاده میکنم. هنگامی که ریست سلاید ما استفاده کردم توجه داشته باشین که دیزاین هایی که در داخل این یکی بود همه اینها به طور عادی تبدیل شد. یک دفعه دیگه هم ببینید من کنترل زی میکنم و در کنترل زی شما ببینید در سلاید دوم دیگه دیزاین است، در سلاید چهارم دیگه دیزاین است. کنترل ای میکنم که کل سلاید سلکت شود و باز هم ریست استفاده میکنم. اما سوال اینجا طوری است که فرض مثال کسی میگه که اینمی استایلی که شما دیگه دارین کلیبری هست، آیا ممکن است که کل جایی که کلیبری هست ایره به ایریال تبدیل کنین؟ آیا ممکن است؟ چون یکی را خود ما سلکت و تغییر داده میتونیم. اگر کلش هم میخوان تغییر بدین پس گزینه در بخش ریپلیس بین و ریپلیس فونت کلیک ماوس کنیم. فونتی که فعلا ما شما کار میکنیم کلیبری است، مدیجل لیست کلیبری انتخاب میکنم. با کدام فونت میخوان تغییر بدین طبعا فونت دلخواه خود سلکت کنین و در اینجا ما استفاده میکنیم از ایریال، سپس ریپلیس کلیک ماوس میکنم و هر جایی که کلیبری لایت بود تغییر خورد و حال در قسمت عنوان هم ما ایره سلکت میکنم و ایره ممکن ما ایریال بلک ما بگیریم. یعنی با یک تفاوت جزئی میشه که شما همه چیزا تغییر بدیم و حال در هر جایی که ما شما کار میکنیم دو نوع تکستی که ما دیگه داریم ایریال بلک ماست و ایریال استایل ماست که مکمل سلاید ما تنظیم شد و دیزاین هم برنامه‌ای هست که شما هر کاری که میکنین سیستم فونت شما یک شکلی باید باشه، این یک رقم باید باشه. خب میرسیم به گزینه دیگر که increase font size هست. گرچه شما دیده باشین که ما دو تکست اینجا سلکت کنم و بخوایم به ترتیب بزرگ کنم، پس increase font size و decrease font size است. سوال دیگری که زیادتر از شما کسی شاید بپرسه که کدام اندازه تکست بیشتر قابل استفاده است. پس این رو بهتون بگم که نظر به پرزنتیشن خودتان است. اگر در پرزنتیشن خودتان متن خیلی کم دارین پس سایز شما بزرگتر بگیرین که به خوبی بیان شود، طور انتخاب کنین که کلگی دیده بتانم. دیگه ما شما در اینجا کلیر فارمتینگ هم داریم که اگر کدام دیزاین اینجا اضافه کرده باشیم مثل سایز و رنگ و بول ایتالیک پس کلیر استفاده کرده میتونیم. همه این گزینه ها هم شبیه برنامه های ورد اکسل هست، فقط یک گزینه اینجا ما دارم که شاید او علاقمند باشین اسمش از شیدو و شیدو در وقت استفاده کردن میتونم فرض مثلا ما اینجا انگلیش لنگویج نشه کردیم فونت کلرش رنگ سفید میگیرم اما ما میخوام یک سایه پرتم پس شیدو رو استفاده کردن میتونم. در شیدو ببینید یک سایه خاصی اینجا اضافه میشه. خب به فعلا نمیخوام که شیدو پرتم اندو استفاده میکنم و اندوی دیگر که پس برگشتش بدم و دیگه ما شما در اینجا داریم کاراکتر اسپیسینگ. شما پارت اف اسپیچ ببینید من اینجا سلکتش میکنم توسط چنج کیس ایره اپر کیس انتخاب میکنم و طوری میخوام قرار بدم که بین انگلیش لنگویج منظم تقسیم شه، یعنی با اساس مسافه افقی اضافه شه. پس اینجا من میایم اگه وری تایید بگیرم خیلی نزدیکتر میشه تا که وری لوز میگیرم اما من میخوام بیشتر قیمت بدم پس مور اسپیسینگ میرم و ممکن من اینجا 20 پوینت باشه بدم و انتر فشار بدم و 20 پوینت تقریبا خیلی زیبا آمد اینجا، اما با خاطر که در آخر از این برسم شاید 25 الی 30 پوینت هم بهتر باشه. پس بیاین که من ایره بدم 30 پوینت و انتر درج کنم
و 30 پوینت خیلی بیشتر شد. پس یک کار دیگه میکنیم طوری بگیریم که مناسب تر باشه. پس 28 پوینت من میگیرم. به نظر من 28 پوینت هم بد نبود، اما باز هم نسبتا 25 پوینت و این طرف شاید تقریبا 25 پوینت خیلی منظم آمد و فکر کنم که یک کمه که خود انگلیش لنگویج ما باید تغییر بدم به این شکل که مناسب به قسمت پایین بیام. خب یک کار دیگه هم من میخوام دیگه اضافه کنم، اون این است که من میخوام در عقب از یک هایلایتر هم پرتم که دیگه جذاب تر شه. در اون صورت میرم روی هایلایت و میشه کدام رنگ روشن‌تر و تاریک‌تر سلکت کنم. اما در این نماد چون انگلیش لنگویج ما استفاده کردیم، پس یک رنگ تاریک‌تر اینجا استفاده خواهد کردم مثل این یکی و با خاطر اینکه دیگه جذاب‌تر معلوم شه مقدار از متن خود هم بولد میکنم و هم رنگ سفید میگیرم که خوبتر قابل دید باشه. پس به این شکلی تونستیم که صفحه اول خود دیزاین بکنم. میرسیم سر بخشی از پاراگراف میرسیم. در بخش پاراگراف بیاین سوی سلاید بعدی ما، چون موضوعات اینجا بیشتر است. شما لیستی از موضوعات ما رو میبینین که حاوی یک عنوان داره و علامت های نقاط اینجا داره. این علامت قابل تغییر است و هر وقت که بخواین تبدیلش کردن بدن و مثل بخش فاند اگر در جز شما سلکت کردین فقط در جزئیات تغییرات وارد کنن و اگر به اساس شماره گذاری میخواین طبعا شماره انتخاب کنن. گاگایت هم صورت میگیره که فرض مثال دیگه من ناون نشته کردیم، اینجا نشته کنم فرض مثال سینگولر یا من نشته کنم مثلا مثبت و منفی، یعنی سینگولر و پلورال من دیگه نشته کرده باشم. ما میخوام جزئی از ناون بسازم، پس سلکتش کرده و انکریز اندنت استفاده کرده میتونم که جزئی از ناون بسازم و یا پس دیکریز استفاده کنم که در شاخصه عمومی داخل شما مثل که بیخی بخش عمومی باید باشه. دیگه در اینجا ما لاین اسپیسینگ داریم. طبعا ببینید موضوعات من نشته کردم و حال میخوام اسپیس بیشتر اضافه کنم، پس لاین اسپیسینگ استفاده کردم میتونم. توجه داشته باشین که چون کرسر ما فقط در نخست بود، در ناون بود، فقط در بین ناون، اما با فعلا چون در کل میخوام در چوکات کلیک ماوس و حال در عموم میتونم مسافت درج کنم. طور باید درج کنم که موضوعات ما با درستی خوانده شد و اگر ما 1.5 میگیرم ببینید که هیچ یکی مناسب نیست، پس 1.2 هم میخوایم، پس لاین سپیسینگ آپشنز داخل میشم و اینجاست که میتونیم در اینجا سپیسینگ اضافه کنیم با کمک بخش لاین سپیسینگ و اینجا هست که من نشونه میگیرم 1.2 و این طرف شام میدم. میرسیم بالای گزینه دیگری که شما در ورد و اکسل و در هر برنامه آشنا هستین، الاینمنت است. مرکز، سمت راست، سمت چپ و جستیفای که در هر دو هم میخواستین نظم بدین. کسی که لسان فارسی استفاده میکنین جهت باید فارسی بگیرین، رایت تو لفت و به انگلیسی لفت تو رایت. انشالله که شما در سلایدهای من ببینین که چگونه ما فارسی اضافه خواهد کردیم در آینده انشالله. موضوعات همچنان میتونین که با 2 بخش و 3 بخش هم تقسیم کنین که خوبتر و بهتر خوانده شه. مثلا ما دیگه 2 کالم بگیرم با 2 بخش تقسیم کردیم. این حالا اگر ما در آینده بیایم سپیس اضافه کنم یا فont سایز کلانتر بزنیم ببینید که بخش اول ما از چپ و بخش بعدی ما از سمت راست اضافه خواهد شد و ممکن است که ما شما اینها را بگیریم با 3 بخش هم دیگه هم تقسیم کنیم. پس اینجا کلیک ماوس و 3 کالمز سلکت میکنیم. اگر بیشتر میخواستیم در مور کالمز تعداد کالمز نشته کرده و اوکی رو درج میکنیم. گزینه هم به خاطر سمت راست هم داریم، رایت تو لفت که از سمت راست شروع شده. خصوصا اگر شما فارسی استفاده میکنین از این گزینه استفاده کردن میتونید. و گزینه دیگری اینجا داریم که با خاطر دیزاینینگ هست که چون متن میخوان قرار بدین که در آینده ها بیشتر خواهد دیدین، اما به فعل به این شکلی قرار خواهد دادیم. دیگه مسافه موضوعات در داخل تکست باکس است. فرض مثال اگر بیایم اینجا شما ببینید که تکست در قسمت بالا نشده شده و قرار باشه که مرکز بین میدل و پایین آوردن میتونیم، یعنی قسمی که دوست دارین موضوعات داخل باکس تنظیم کردن میتونیم. ولی آخر رسیدیم با گزینه دیگری که اسمش Convert to Smart Art هست و میشه که ما این رو با Smart Art تبدیل کنم به اینکه اینجا کار کنیم که خوبتر بیاموزیم. به عوضی که انگلیش لنگویج در قسمت بالا باشه چون موضوع پارت اف اسپیچ است، ما این بخش کنترل X میگیرم، اینو کاتش کردم و در اینجا ما پیستش میگیرم کنترل V و قسمت پایین که دیگه شما تقسیم کردین به اینکه دیگه هم جذابتر و مقبولتر بسازیم. پس میریم سایه Convert to Smart Art و اقسام Smart Art هست که شما میتونین تنظیمش کنین با قسمی که دوست دارین مقبولتر هست مناسبتر هست یکش انتخاب کنین. اما فعلا به خاطر از اینکه من بتونم لیست برای بسازم ما یک لیست به شکلی سلکت میکنم و انشالله در آینده دیگه هم تنظیمش خواهد کردیم. بخیر با کلیک ماوس میکنم، با کلیک ماوس میبینیم که بخش سمارت آرت دیزاین فال میشه که هر دیزاین دلخواهی که خودتون دوست دارین هر یکی که میخواین انتخابش کردن میتونیم.
و مناسب ترین دیزاینی که با شما هست یکی اینها را سلکت کنید. فرض مثلا بفرین با بیسیک بلاک انتخابش کردم، با چینج کلر رنگش رو تغییر میدم و رنگ دلخواه خود و میرم یک کم دیگه هم افکت برش میدم، میشه کم سیاهی و سفیدی و سیبودی رو تبدیل کنم که مقبولتر بتونم به مردم بیانش کنم. خب این بود چند گزینه بخش پاراگراف. امیدوار هستم فهمیده باشین و مورد استفاده خود قرار بدین.